زن زن، زاد و زبر زن، زاد و زیر زن، زاد و پیش زن، زن زن زن، سین دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، سن سن سن، سواد دو زبر سون، سواد دو زیر سون، سواد دو پیش سون، سون سن سن، تا دو زبر تن، تا دو زیر تن، تا دو پیش تن، تن تن تن، دال دو زبر دن، دال دو زیر دن، دال دو پیش دن، دن دن